به نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل 5، پارت 2. واکنش به تراژدی. ولی بعضی رخدادها خیلی وحشتناک و شدیدن. خیلی از آدم‌ها میتونن در مورد مشکلات مربوط به محیط کار مسئولیت پذیر بشن، یا وقتی به جای بازی کردن با بچه‌ها ساعتها پای تلویزیون میشینن به رفتارشون فکر کنن و به مسئولیت پذیری سلامی دوباره بدن. ولی وقتی حرف از تراژدی‌های وحشتناک میاد وسط، اونها ترمز اضطراری قطار مسئولیت پذیری رو میکشن و وقتی نگهداشت پیاده میشن. بعضی چیزها زیادی براشون دردناکه و نمیتونن مسئولیتش رو بپذیرن. ولی بهش فکر کن، شدت رخداد حقیقت ذاتی ماجرا رو تغییر نمیده. اگر یک موتوری وسط خیابون کیف شما رو بزنه، خب قطعاً تقصیر شما نبوده. هیچ کس دوست نداره در همچین شرایطی قرار بگیره. ولی درست مثل بچه‌ای که دم در خونتون گذاشته بودن، فوراً مسئولیت این وضعیت مرگ و زندگی بر شما نازل میشه. آیا باهاشون دعوا میکنید؟ دچار حمله عصبی میشید؟ خشکتون میزنه؟ به پلیس میگید؟ سعی میکنید فراموشش کنید و وانمود کنید هیچ اتفاقی نیفتاده؟ همه اینها انتخاب‌ها و واکنش‌هایی که شما مسئول انتخابش هستید. شما خفت شدن رو انتخاب نکردین، ولی با این وجود مسئولیت شماست که پیامدهای عاطفی و روانی و قانونی این تجربه رو مدیریت کنید. در سال 2008 طالبان کنترل دره سوات، یکی از نقاط دورافتاده شمال شرقی پاکستان رو در دست گرفت. اونها خیلی زود قوانین افراط‌گرای اسلامی رو تحمیل کردند. تلویزیون ممنوع، فیلم ممنوع، هیچ خانمی بدون همراه مرد نباید بیرون باشد، هیچ دختری نباید بره مدرسه. در سال 2009 یک دختر 11 ساله پاکستانی به نام ملاله یوسفزایی شروع کرد به مقابله با این ممنوعیت تحصیلی. کماکان به مدرسه محلشون میرفت، با وجود اینکه میدونست با این کار هم جان خودش و هم جان پدرش رو به خطر میندازه. حتی در شهرهای مجاور به کنفرانس ها هم میرفت. در اینترنت هم مقاله‌ای منتشر کرد تحت عنوان طالبان چطور جرأت میکنن حق تحصیل رو از من بگیرن. در سال 2012 وقتی که 14 سالش بود، یک روز که سوار بر اتوبوس مدرسه داشت به خونه برمیگشت، یک سرباز طالبان که صورتش رو پوشونده بود اتوبوس رو متوقف کرد، سوار شد و پرسید ملاله کدومتونه؟ یا به هم میگید یا همتون رو میکشم. ملاله خودش رو نشون داد، یک انتخاب حیرت آور در نوع خودش. و اون سرباز درست جلوی چشم همه سرنشین‌های اتوبوس یک گلوله تو سر ملاله خالی کرد. ملاله رفت تو کما و تقریباً تموم کرد. طالبان اعلام کرد که اگر ملاله از این حادثه جان سالم در ببره، هم خودش و هم پدرش رو خواهد کشت. امروز ملاله زنده است. هنوز هم علیه خشونت و سرکوب زنان در کشورهای اسلامی فعالیت مدنی میکنه و مؤلف یک کتاب بسیار پرفروشه. در سال 2014 به خاطر زحمت‌هایی که کشیده جایزه نوبل گرفت. انگار گلوله‌ای که به سرش شلیک شد فقط مخاطب‌های بیشتر و شجاعت بیشتری بهش داد. میتونست خیلی راحت بشینه و بگه من کاری نمیتونم بکنم یا انتخابی ندارم، ولی اگر این کار رو میکرد به طرز متناقضی باز هم انتخاب خودش بوده، ولی برعکسش رو انتخاب کرد. چند سال پیش در مورد برخی موضوعات این کتاب توی وبلاگم نوشته بودم و یک نفر برام کامنت گذاشت، بهم گفت که سطحی و ناپخته‌ام و درک درستی از مشکلات زندگی و مسئولیت انسان ندارم.
گفت که پسرش رو در یک تصادف رانندگی از دست داده و من رو متهم کرد به این که در مورد درد واقعی چیزی نمیدونم و من رو یک عوضی خطاب کرد، چون بهش گفته بودم که خودش مسئول دردیه که به خاطر مرگ پسرش متحمل شده. واضحه که این مرد دردی رو چشیده که خیلی از آدم‌ها هیچ وقت در زندگی باهاش مواجه نمیشن. انتخاب اون نبود که پسرش از دنیا رفت و تقصیر اون هم نبود که پسرش از دنیا رفت. مسئولیت مدیریت کردن این زخم بهش واگذار شده بود، اگرچه کاملا ناخواسته بود، ولی با این وجود خودش مسئول عواطف، باورها و کارهاش بود و اینکه چجوری به مرگ پسرش واکنش نشون بده انتخاب خودش بود. درد از هر نوعی که باشه برای هممون اجتناب ناپذیره، ولی این ماییم که انتخاب میکنیم چه معنایی برامون داشته باشه. حتی در این ادعا که توی این قضیه انتخابی نداره و فقط میخواست پسرش برگرده، داشت انتخاب میکرد. یکی از هزاران روش استفاده از اون درد. البته که من هیچ کدوم از این حرفها رو بهش نزدم. خیلی مشغول وحشت زده بودن و فکر کردن در مورد این بودم که خب آره، شاید واقعا مخم تاب برداشته و هیچ ایده‌ای ندارم که دارم در مورد چی حرف میزنم. این خطر در مسیر شغلی که من انتخاب کردم متداوله. مشکلیه که من انتخابش کردم، مشکلیه که من مسئول رسیدگی بهش بودم. اولش حال گوهی داشتم، ولی بعد از چند دقیقه عصبانی شدم. الان که تا اینجا با من اومدی، منو لایک کن، کامنت بذار چه کتابی میخواد خونده بشه و کانال من رو با دوستان خودت به اشتراک بذار. به خودم گفتم اعتراض این مرد ربط چندانی به حرفی که من زدم نداره و اصلا گوره باباش. فقط چون بچه‌ای ندارم که مرده دلیل نمیشه که دردهای وحشتناکی رو در زندگی تجربه نکردم. بعدش اومدم و توصیه خودم رو اجرا کردم. مشکلم رو انتخاب کردم. میتونستم سر این مرد داد بزنم و باهاش وارد بحث بشم و سعی کنم با ذکر دردهایی که کشیدم نشون بدم که بیشتر از اون درد کشیدم. کاری بچگانه که فقط باعث میشه جفتمون احمق و بی‌عاطفه جلوه کنیم. یا میتونستم مشکل بهتری رو انتخاب کنم، تمرین کنم که صبورتر باشم، خواننده هام رو بهتر درک کنم و هر وقت که خواستم در مورد درد و روان زخم ها بنویسم، به اون مرد فکر کنم و به این چیزی از اون به بعد سعی کردم سرلوحه کارم قرار بدم. جواب کوتاهی براش نوشتم با این مضمون که غم آخرتون باشه و گفتگو رو همینجا تموم کردم. تو اون شرایط چی میتونستم بگم واقعا؟ ژنتیک و ورقهایی که توی این بازی به همون دادن. در سال 2013 BBC 10-12 نوجوان که اختلال وسواس فکری OCD داشتن رو دور هم جمع کرد و همزمان که داشتن دوره‌های درمانی جدی رو میگذروندن، اونها رو دنبال کرد. هدف از این تراپی ها این بود که به این بچه ها کمک کنه بر سیل افکار ناخواسته و رفتارهای تکرار شوندشون غلبه کنن. یکی از اون بچه ها ایموجین بود، یک دختر 17 ساله که نیاز وسواس گونه‌ای داشت به این که از بغل هر چیزی که رد میشه با دستش یه ضربه توکنگشتی بهش بزنه و اگه این کار رو نمی کرد افکار وحشتناکی می اومد سراغش که همه اعضای خانواده‌اش دارن میمیرن. یکی دیگه شون جاش بود، پسری که هر کاری میکرد باید با راست و چپ بدنش انجام میداد. با دست راست و دست چپ با آدم‌ها دست میداد. در غذا خوردن باید از هر دو دستش استفاده میکرد. جفت پا از هر دری رفت میشد و غیره.
و اگر نمیتونست دو سمت بدنش رو قرینه کنه، حمله های عصبی شدیدی میومد سراغش. و جک رو داشتیم که یک میکروب هراس کلاسیک که بدون دستکش از خونه بیرون نمیرفت، قبل از نوشیدن هر آبی باید اون رو میجوشون و غذایی که خودش تمیز یا طبخ نکرده بود رو نمیخورد. OCD یک اختلال عصبی و ژنتیکیه که قابل درمان نیست. در بهترین حالت میشه مدیریتش کرد و همونطور که در ادامه خواهیم دید، مدیریت اختلال به مدیریت ارزش‌های فرد برمیگرده. اولین چیزی که روان درمانگرهای این پروژه به بچه‌ها میگن اینه که نقص‌ها و کاستی‌های تمایلات وسواسیشون رو بپذیرن و این یعنی مثلا وقتی ایموجن مورد حمله افکار وحشتناک مرگ خانوادش قرار میگیره، باید بپذیره که واقعا خانوادش ممکنه بیفتن بمیرن و اون کاری در این مورد نمیتونه بکنه و مرگ یک حقیقت اجتناب ناپذیره. در واقع بهش میگن هر چیزی که براش اتفاق بیفته تقصیر اون نیست. جاش مجبوره بپذیره که در بلند مدت قرینه سازی همه رفتارهاش و تلاش برای متقارن کردن اعضاش زندگیش رو بیشتر از اون حملات عصبی گاه و بیگاه به گا میده و به جک یادآوری میکنن که صرف نظر از همه تلاشایی که برای تمیزی میکنه، میکروب ها همه جا هستن و اون رو آلوده میکنن. هدف این بود که به بچه ها بفهمونن ارزش هاشون منطقی نیست و در واقع حتی ارزش هاشون مال خودشون نیست، مال اختلالشونه و اینکه با ارضا کردن این ارزش های غیر منطقی دارن به عملکردشون در زندگی گند میزنن. قدم بعدی اینه که بچه ها رو تشویق کنن ارزش های مهمتری از ارزش های OCD انتخاب و روی اونها تمرکز کنن. برای جاش این یعنی دیگه مجبور نباشه به امید داشتن یک زندگی نرمال در جامعه همیشه اختلالش رو از خانواده و دوستاش مخفی کنه. برای ایموجین این یعنی افکار و احساساتش رو تحت کنترل بگیره و دوباره خوشحال باشه و برای جک این یعنی بتونه مدت زمانی زیادی از خونش بیرون بمونه بدون اینکه ماجراهای دردناک روانخراشی رو تجربه کنه. حالا که این ارزش‌های جدید در مرکزیت توجه بچه‌ها قرار گرفته، تمرینات سخت حساسیت زدایی شروع شده بود تا ارزش‌های جدیدشون رو زندگی کنن. این تمرین ها حمله های عصبی زیادی به دنبال داشت. اشک‌های زیادی ریخته شد. جک به ردیفی از اشیاء زبون بسته مش میزد و بعد دستهاش رو میشست. ولی اواخر این فیلم مستند میبینیم که پیشرفت های زیادی حاصل شده بود. ایموجین دیگه از بغل هر چیزی رد میشد، بهش ضربه نمیزد. میگه هنوز هم هیولایی پس ذهنم هستش و احتمالاً تا ابد خواهد بود، ولی الان سر و صداهاش آروم تره. جاش میتونه دوره‌های 25 دقیقه‌ای تا نیم ساعت رو بدون قرینه سازی رفتارهاش رو طی کنه و جک که بیشترین بهبود رو از خودش نشون داده میتونه بره بیرون و در رستوران از بطری‌ها و لیوان‌ها آب بخوره بدون اینکه قبلش اونها رو بشوره. جک چیزهایی که یاد گرفته رو اینجوری خلاصه میکنه: من این زندگی رو انتخاب نکردم، من این وضعیت خیلی وحشتناک رو انتخاب نکردم، ولی باید انتخاب کنم چجوری باهاش زندگی کنم. مجبورم انتخاب کنم که چجوری باهاش زندگی کنم. خیلی از آدم‌ها با نقص‌های مادرزادیشون، چه OCD باشه، چه قد کوتاه یا یک چیز خیلی متفاوت، جوری رفتار میکنن که انگار از یک موهبت خیلی با ارزش محروم شدن. حس میکنن در مورد کاری نمیتونن بکنن. در نتیجه از پذیرش مسئولیت وضعیتشون
شونه خالی میکنن. با خودشون فکر میکنن که من این ژن‌های تخمی رو انتخاب نکردم، پس اگه اوضاع تخمی پیش بره تقصیر من نیست. و خب درست میگن، تقصیر اونها نیست، ولی به هر حال مسئولیت اونهاست. سالها پیش وقتی دانشجو بودم فانتزیم این بود که یک بازیکن حرفه‌ای پوکر بشم. پول خوبی می بردم، خوش می گذشت، ولی بعد از حدود 1 سال بازی جدی ازش کشیدم بیرون. سبک زندگی شب زنده‌داری ها و خیره شدن به صفحه کامپیوتر، بردن هزاران دلار در یک شب و باختن بیشتر همون پول در شب بعد واسه من نبود. و البته سالمترین و باثبات‌ترین روش برای ارتزاق نبود. ولی دورانی که پوکر بازی می کردم تأثیر عمیقی روی دیدگاه هم به زندگی داشت. زیبایی پوکر اینه که اگرچه شانس همیشه دخیله، ولی شانس نتایج بلند مدت بازی رو تعیین نمی‌کنه. ممکنه یک نفر کارت‌های بدی بهش بیفته و از کسی که کارت‌های خیلی خوبی داره ببره. البته اون کسی که کارت‌های خوبی داره احتمال برد بیشتری داره، ولی در نهایت چیزی که برنده رو تعیین میکنه بله، درست هست زدی، انتخاب‌هاییه که هر بازیکن در خلال بازی انجام میده. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن، سابسکرایب کن و کانال من رو با دوستان خودت به اشتراک بذار و توی قسمت کامنت ها برای من بنویس چه کتابی میخوای خونده بشه. زندگی رو همین طوری میبینیم، به هممون کارت هایی داده شده. بعضی هامون نسبت به بقیه کارت های بهتری داریم و اگرچه خیلی آسونه که درگیر تخمی بودن کارت هامون بشیم و حس کنیم بگاه رفتیم، ولی بازی واقعی در انتخاب هایی که با اون کارت ها میکنیم نهفته است و در ریسک هایی که میکنیم و عواقبی که تصمیم میگیریم باهاشون زندگی کنیم. آدم هایی که در موقعیت های مختلف بهترین تصمیم ها رو میگیرن کسانی هستند که در بازی پوکر یک سر و گردن از بقیه بالاتر قرار میگیرن. درست مثل زندگی، و این آدم ها لزوماً اونهایی نیستند که بهترین کارت ها رو داشتن. کسانی هستند که به خاطر نقص‌های عصبی یا ژنتیکی از لحاظ روانی و عاطفی رنج میبرند، ولی این قضیه چیزی رو عوض نمی‌کنه. البته که کارت‌های بدی نصیبشون شده و نمیشه اونها رو مقصر دونست. همونطور که نمیشه اون مرد قد کوتاه که میخواست دوست دختر داشته باشه رو به خاطر قد کوتاهش مقصر دونست، یا اون کسی که خفت شد رو به خاطر خفت شدنش، ولی با این وجود خودش مسئول این ماجراها هستش. همونطور که نمیشه اون مرد قد کوتاه که میخواست دوست دختر داشته باشه رو به خاطر قد کوتاهش مقصر دونست، یا اون کسی که خفت شد رو به خاطر خفت شدنش، ولی با این وجود خودش مسئول این ماجراها هستن. انتخاب با خودشونه که مثلا دنبال یک روان درمانگر خوب بگردن و دوره‌های درمانی رو طی کنن، یا اینکه هیچ کاری نکنن. کسانی هستند که در دوران کودکی واقعا رنج کشیدن. کسانی هستند که مورد سوء استفاده ها و خشونت ها قرار گرفتن، چه فیزیکی، چه عاطفی، چه مالی. نمیشه اونها رو به خاطر مشکلات و نارسایی هاشون مقصر دونست، ولی مسئول. چرا؟ اونها همیشه مسئول هستند که با وجود همه مشکلات به جلو حرکت کنن و در هر شرایطی بهترین انتخاب‌های ممکن رو انجام بدن. و بیا صادق باشیم، اگر قرار باشه همه آدم‌هایی که به نوعی نارسایی‌های روانی دارن، همه آدم‌هایی که دارن با افسردگی و افکار خودکشی گرایانه دست و پنجه نرم می‌کنن، کسانی که محروم و مظلوم
واقع شدن یا مورد سوء استفاده قرار گرفتن کسانی که سوگوار مرگ عزیزی بودند و کسانی که از بیماری‌های جدی، تصادف یا آسیب‌های شدید روانی جان سالم به در بردن، همه اینها رو یک جا جمع کنی. مثلا قرار باشه همشون رو توی یک اتاق جا بدی، پس احتمالاً مجبوری همه آدم‌های دنیا رو جمع کنی، چون هیچ کس نیست که در مسیر زندگی چند تا زخم و زیلی روی تن و روانش نداشته باشه. البته که بعضی‌ها با مشکلات بدتری سر و کله زدن و بعضی‌ها واقعاً در شرایط زشتی قربانی بودن، ولی این قضیه هر چقدر هم باعث ناراحتی و رنجش شما بشه، در معادله مسئولیت چیزی رو عوض نمی‌کنه. لذت قربانی بودن. باور اشتباه مسئولیت یا تقصیر به مردم این اجازه رو میده که مسئولیت حل مشکلاتشون رو به گردن دیگران بندازن. اینکه مسئولیت رو از کانال تقصیر از سر خودت باز کنی بهت یک نوع سرخوشی موقتی و حس حق به جانبی اخلاقی میده. متاسفانه یکی از اثرات جانبی اینترنت و رسانه‌های اجتماعی اینه که این روزها انداختن بار مسئولیت روی شانه‌های آدم‌ها یا گروه‌های دیگر آسان‌تر از هر زمانی شده. در واقع این بازی تقصیر این هاست و شرم بر آنها باد. خیلی پرطرفدار شده. حتی در بعضی جوامع اینترنتی به عنوان رفتاری باحال شناخته میشه. شما هم مثل من یاد توییتر و اینستاگرام فارسی میافتید. مترجم: منتشر کردن ناعدالتی ها در فضای عمومی بیشتر از هر نوع رویداد دیگه‌ای در رسانه های اجتماعی باعث تهیج عاطفی آدم ها و جلب توجهشون میشه، ولی برای کسانی که همش حس میکنن قربانی هستن، پاداش هایی مثل حجم قابل توجهی از توجه و همدردی به ارمغان میاره. لذت قربانی بودن رو میشه این روزها هم در جناح راست دید و هم در جناح چپ، هم بین فقرا هم بین پولدارها. در واقع شاید این برای اولین بار در تاریخ بشر باشه که همزمان همه گروه‌های جمعیت شناختی احساس میکنن که یه جورایی به طرزی ناعادلانه قربانی هستن و همشون سرمست سرخوشی‌هایی از جنس برآشفتگی میشن که با این حس‌ها میاد. این روزها هر تقی به توقی بخوره یکی هست که بهش بر میخوره. حالا میتونه به خاطر تدریس کتاب آیین همسرداری به جای تنظیم خانواده در دانشگاه باشه، یا ممنوع شدن درخت کریسمس در بازار میوه و تره‌بار محلی، یا افزایش 0.5% مالیات بر صندوق‌های سرمایه گذاری و حس میکنه که یه جورایی بهش ظلم شده و استحقاق این رو داره که برآشفته بشه و مقدار مشخصی توجه دریافت کنه. محیط رسانه‌ای امروزی اینجور واکنش ها رو تشویق میکنه، بهش دامن میزنه و اون رو در جریده عالم تا ابد ثبت میکنه، چون که خب برای رونق کسب و کارشون خوبه. نویسنده و مفسر رسانه راینهالدی به این قضیه میگه پورن برآشفتگی، یعنی رسانه ها به جای اینکه خبرها و گزارش های مربوط به داستان های واقعی و مشکلات جدی رو منعکس کنن، براشون خیلی آسونتر و البته پرسودتره که یک قضیه کمی تا قسمتی رنجش آور رو پیدا کنن، اون رو به سمع و نظر جامعه وسیعی از مخاطبها برسونن، ایجاد برآشفتگی کنن و بعدش این برآشفتگی رو دوباره به سمع و نظر مخاطباشون برسونن، به طوری که حتی طیف دیگه ای از جامعه رو هم برآشفته کنه و این باعث میشه که یک مشت دریوری بین دو طرف خیالی، دو حریف فرضی رد و بدل بشه و در ضمن حواس همه رو از مشکلات واقعی پرت کنه. جای تعصب نیست،
که بیشتر از همیشه از لحاظ سیاسی دو قطبی شدیم. بزرگترین مشکل لذت ناشی از حس قربانی بودن اینه که توجه به قربانیان واقعی رو می‌دزده، مثل قصه چوپان دروغگو میشه. هرچه آدم‌های بیشتری سر چیزهای کوچیک خودشون رو قربانی بدونن، تشخیص دادن قربانی‌های واقعی سخت‌تر میشه. آدم‌ها به این حس که همیشه رنجونده بشن عادت میکنن، چون این قضیه بهشون یک نوع سرخوشی میده. حق به جانب بودن و از لحاظ اخلاقی ارجحیت داشتن حال میده. کاریکاتوریست سیاسی تیم کریدر یک بار توی نیویورک تایمز این قضیه رو اینجوری بیان کرد: برآشفتگی مثل خیلی چیزهای دیگه است که حس خوبی میده، ولی ما رو از درون میخوره و حتی خبیث‌تر و موذی‌تر از بسیاری رذیلت‌های دیگه است، چون حتی ما آگاهانه اعتراف نمی کنیم و از جنس لذته. ولی بخشی از زندگی در دموکراسی و جامعه آزاد اینه که هممون مجبوریم با عقاید و آدم‌هایی که لزوماً دوستشون نداریم کنار بیایم. این بهانه‌ایه که برای این سیستم پرداخت می‌کنیم. شاید حتی با خودت بگی که خب هدف از دموکراسی همینه، ولی به نظر میاد روز به روز آدم‌های بیشتری دارن این رو فراموش میکنن. باید مبارزه هامون رو با دقت انتخاب کنیم و همزمان سعی کنیم به اصطلاح دشمنمون همدلی کنیم. باید با دوز سالمی از دیرباوری بریم سراغ رسانه ها و اخبار و سعی نکنیم کسانی که با همون مخالفت میکنن رو با یک فرچه کت و کلوف همرنگ خودمون کنیم. باید ارزش‌هایی مثل صداقت، ترویج شفافیت و داشتن آغوشی باز برای تردید رو در اولویت قرار بدیم، برخلاف ارزش‌هایی مثل حق به جانب بودن، حال خوب داشتن و انتقام گرفتن در بحبوحه دنیای شبکه‌بندی شده پرسر و صدای امروز. حفظ کردن این ارزش‌ها دموکراتیک سخت‌تر شده، ولی باید مسئولیت پذیر باشیم و به هر حال اونها رو در خودمون پرورش بدیم. چطوری نداریم؟ خیلی ها ممکنه همه این حرفا رو بشنون و بعدش بگن خب باشه، ولی چطوری؟ من متوجه شدم که ارزش هام تخمی هستن و برای همیشه مشکلاتم از زیر مسئولیت در میرم و این که من یک عوضی خود محکم بین هستم که فکر می کنم دنیا باید حول من و تجربه های ناخوشایندم بگرده، ولی چطوری این قضیه رو تغییر بدم؟ و من در جواب این به یودا ارجاعتون میدم. شما همین الان هم و در همین لحظه از روز دارید انتخاب می کنید که به چی اهمیت بدین و چی رو به تخمتون بگیرین. میخوام بگم که تغییر همینقدر ساده است. به سادگی انتخاب کردن یک چیز دیگه که براتون مهم باشه. واقعا همینقدر ساده و سرراسته، ولی اونقدرها هم آسون نیست. آسون نیست چون اوایل مسیر قرار حس کنی یک لوزر هستی، یک شارلاتان، یک عوضی احمق. قرار کلی مضطرب بشی، احتمالاً حمله عصبی هم بهت دست بده. ممکنه توی این فرایند از دست همسر یا بچه‌هات کلت خراب بشه. اینها همه اثرات جانبی تغییر دادن ارزش‌هاته، تغییر دادن چیزهایی که به تخم میگیری و نمیگیری، ولی خب اجتناب ناپذیرن. ساده است ولی واقعاً سخته. بیایید به چند تا از این اثرات جانبی نگاهی بندازیم. ببین، قرار پر از حس تردید و سرگشتگی بشی. این رو تضمین میکنم. آیا باید بیخیال این بشیم؟ کار درست اینه. رها کردن ارزشی که سالها بهش متکی بودی کار راحتی نیست و تو رو هم سردرگم میکنه، یه جوری که نتونی خوب و بد رو هم از هم تشخیص بدی. این قسمت سخت ماجراست ولی طبیعیه.
بعدش حس میکنی یک شکست خورده ای، چون به هر حال نصف عمرت رو بر اساس یک ارزش جلو بردی و الان که میخوای اولویت ها و معیارهات رو تغییر بدی و مثل قبل رفتار نکنی، دیگه نمیتونی اون معیار قدیمی که همیشه بهش اعتماد داشتی رو برآورده کنی و در نتیجه فوراً حس میکنی یک متقلب بی‌هویت هستی. این هم طبیعیه و البته آزاردهنده است و قطعاً بارها پس زده خواهی شد، ولی پوستت کلوف میشه. خیلی از رابطه های زندگیت حول ارزش هایی که نگه داشته بودی ساخته شده بودن. پس لحظه ای که اون ارزش ها رو تغییر میدی، لحظه ای که انتخاب میکنی درس خوندن از پارتی کردن مهمتره، که ازدواج و تشکیل خانواده از سکس های بیبند و بار مهمتره، که مشغول بودن به کاری که بهش ایمان داری از پول مهمتره. تغییر مسیرت رو همه رابطه‌هات منعکس میشه و خیلی هاشون توی صورتت منفجر میشن. این هم طبیعیه و این هم آزاردهنده خواهد بود. اینها اثرات جانبی ضروری ولی دردناکه. این تصمیمیه که جای دیگه‌ای برای خرد کردن ترهات انتخاب کنی، جایی که مهمتره و ارزش انرژی شما رو داشته باشه. وقتی که دارید ارزش هاتون رو از نو ارزیابی می کنید، در این مسیر با مقاومت‌های بیرونی و درونی فراوانی مواجه میشید. بیشتر از هر چیزی حس تردید و سرگشتگی میاد سراغتون و با خودتون میگید نکنه کاری که دارم میکنم اشتباهه، ولی همونطور که در ادامه خواهیم دید این چیز خوبیه. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.